بلوچستان. میدونیم که ملیت ها دیگه مثل قبل زیاد یعنی از زیر زبون ها و حلقوم ها پایین نمیره، بالا اومده. همه بحث ملیت ها را میکنن، همه دیگه حرف از ملت ها میزنند. حتی فارس زبان ها خودشون میدونند که اگر برادری، هموطنی، همشهروندی و هم کشوری را میخوان، باید همه با هم در یک ردیف و یک درجه باشیم. همه بحث بشن، همه قربانی شدند. در این روزها میبینیم مردم ایران در فلاکت به سر میبرند، ولی میدونند که به ملیت ها ظلم مضاعف شده، ستم مضاعف شده و بیشترین زجر رو اونا کشیدن. 47 ساله، بلکه اگر به قبل برگردیم 100 سال دارن زجر میکشن و تحت ستم قرار گرفتن. یادی از بلوچ ها میکنیم، اما قبل از این که سراغ مهمانان عزیز بلوچمون بریم، میریم یک یادگاری، یک فیلم 5 دقیقه‌ای از زندان رجایی شهر ببینیم. ماه تیر 1395، یعنی 10 سال قبل، 3 هفته قبل از این که این بچه ها را اعدام کنن، 25 نفر از اونا را، فیلمی رو گرفتن در حالی که توی زندان دارن مراسم عید قربان رو به اصطلاح برگزار میکنند. اتاق فرمان لطف کنید فیلمو بذارید. جهلت عيون الناس ما في داخلي. شنو قافل؟ فاهم زي ما خرب. يا السلام عليكم. اما اني لقيت تاكسي. ساعد عملت. جهلت عيون الناس ما في داخلي، فوجدت ربي بالفؤاد بصيرا. يا أيها الحزن المسافر في دمي. لا ليش قاعد اسمع؟ اسمع يديك افوش. دعني فقلبي لن يكون أسيرا. ربي معي، من ذا الذي أخشى إذا. سلام شوني بس ارجع. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قد قال في قرآنه. بله، متاسفانه اکثر این عزیزان دیگه در میان ما نیستند. 25 نفر از این عزیزان 3 هفته بعد از این فیلم، 3 هفته بعد از عید قربان سال 95 اعدام شدند و من سالهای قبلش با 3 سال 4 سال باهاشون بودم، ولی در وقتی که این فیلم رو گرفتن و بعد از اینکه اعدام شدن من بیرون بودم و مجبور شدم 3 هفته بعد از اعدام بچه ها خارج بشم از کشور و متاسفانه 7 تا از همین بچه ها هم سال 1402 اعدام شدن بعد از 15 سال زندان. حالا این یک قطره از دریا از جنایات حکومت جمهوری اسلامی. برمیگردیم به بلوچستان. بیشتر از این مهمانان عزیز رو
منتظر نمیذاریم، جناب آقای عبدالرؤوف ملازهی و جناب آقای مهیم سرخوش، ضمن سلام خدمت شما و سپاسگزارم از اینکه تشریف آوردید. از شما شروع میکنم جناب آقای ملازهی، در مورد این ائتلاف بلوچستان و ضرورت این بلوچستان به صورت خلاصه و ابتدا یه توضیح از شما میخوایم، بفرمایید. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب آقای برایی و جناب آقای مهیم سرخوش و تمام بینندگان گرامی برنامه شما و همچنین اونهایی که دارند در اتاق فرمان این برنامه رو برای همه آماده میکنند. باید در ارتباط با سوال شما عرض کنم که بسیار پرسش خوبی هست. یک ضرورتی پیدا شد برای اینکه میبینیم این پراکندگی ها در این 40 سال 47 سال نه در بین بلوچه ها کار به مقصود رسید، نه اینکه به خوبی توانستیم ملیت ها با هم باشن، نه اینکه توانستیم با گروه های سیاسی همسوی و احزاب ایران یک ائتلاف جدی و وجود بیاد که واقعا بتونه یک مثمر ثمر بیفته و به عنوان یک آلترناتیو مطرح بشه که اینها صورت نگرفت. و الان میبینیم این ضرورت نه تنها برای بلوچ ها بلکه برای تمام ملیت ها و ملت ها وجود داره، برای بلوچ، کرد، ترک، عرب، لور، گیلک و برای تمام اینها این ضرورت وجود دارد و وجود داشته و اونهایی هم که اقدام نکردن وجود داره باید انجام بدن. با توجه به شرایطی که در ایران وجود داشت قبل از جنگ، شرایطی که بعد از جنبش ژینایی و مهسایی در ایران به وقوع پیوست و جمعه خونین بلوچستان و همچنین شرایط جنگ 12 روزه و جنگ 40 روزه، همه اینها در واقع ملیت ها و ملت ها در صدد آن بودند که بتوانند با همگامی همدیگر جواب قانع کننده‌ای به مردم بدن و اونها رو به طرف خودشون توجهشون رو جلب بکنند و به اونها اطمینان بدن که ما در کنار شما و صدای شما هستیم. منتها بالاخره توافق‌های بین المللی آمریکایی صورت گرفت و الان رژیم هم در شرایطی امیدوار شونده هست، امیدوار به بقای خودش، یه مقدار امیدوار شده، اما از نظر نیروها ممکنه این دوام نیاره. حالا بنابر این ضرورتی که قبل از این جنگ و در حین جنگ بود، همه بسیاری از ملیت ها به هم پیوستند، از جمله کرد و ترکمن ها، عرب ها و بلوچ ها هم همینطور. و بنابر همین ضرورت که ما نیاز هست تمام احزاب و نیروهای سیاسی بلوچ با هم همکاری و همگرایی داشته باشند و همینطور این همگرایی رو با ملت‌های دیگر هم داشته باشند، با اونها در یک ائتلاف و همراهی باشند و در نهایت همه ملیت‌ها با جریاناتی که بالاخره احقاق حقوق و حق اونها رو قبول داره و اعتراف میکنند به حقوق کرد و ترک و بلوچ و عرب و ترکمن و گیلک و اینها، بتوانند یک انسجام خاصی، یک همگرایی خاصی، یک راهکار و یک آلترناتیو محکم و بزرگی رو تشکیل بدن. و بنابر این ضرورت بود که نیروهای بلوچستان این جواب رو لبیک گفتند و این نیاز هست که در واقع برای سرنگونی جمهوری اسلامی و بعد از سرنگونی جمهوری اسلامی برای احقاق حقوق خودشون دست به ائتلافی بزنند و بر این اساس شورای همبستگی بلوچستان یک ائتلاف بزرگی است که تشکیل شد از احزاب و سازمانهای بلوچ و همچنین شخصیتهای مستقل سیاسی در این شورا وجود دارند و این شورا در
و ماه گذشته اعلام موجودیت کرد و همینطور در کلاب هاوس برنامه‌هایی ایجاد کرد و در چندین برنامه تلویزیونی برنامه‌هایش را ارائه داد و همینطور برای تشکیل ائتلاف سراسری نیروهای بلوچ، یعنی بعد از اینکه شورای همبستگی تشکیل شد، ائتلاف سراسری نیروهای بلوچ رو هم اعلام کرد که در کنار هم باشند و این ضرورت برای همه مشخص و مبین هست. بنابراین با اهدافی مشترک تقریبا این شورا اعلام همبستگی کرد که اولین این که گذر از جمهوری اسلامی و همینطور اداره مناطق بلوچستان توسط پارلمان ها و دولت های محلی بلوچستان، تضمین توسعه همه جانبه در بلوچستان، یک توسعه و فرصتی عادلانه به منابع و جبران همه این عقب ماندگی های 100 ساله و یا این بخصوص 47 ساله و همینطور صیانت از هویت تاریخی، ملی، فرهنگی و آموزش به زبان مادری بلوچی در بلوچستان و همینطور حراست از عدم تغییر بافت جغرافیایی در بلوچستان که داره صورت میگیره، هر ساله به عنوان تقسیمات کشوری صورت گرفته و همینطور در حداقل اشتراکاتی که با هم داریم در واقع حد اکثر اشتراکات با هم دارند و بخصوص روی موافقت روی متن اعلامیه جهانی حقوق بشر و اون ملحقاتی که بعداً اضافه شده و اون چرا که با هم توافق میکنند به عنوان توافقنامه جدید. این از عمده اصول منشور شورای همبستگی بلوچستان بوده که تشکیل شده و اعلام موجودیت کرده. بله، بسیار عالی، بسیار سپاسگزار. جناب آقای مهیم سرخوش، ضمن سلام خدمت شما و تشکر از اینکه به برنامه خودتون تشریف آوردید. در مورد اینکه این ائتلاف بلوچستان همونطوری که آقای ملازی اشاره فرمودند یک ائتلاف در مورد ملیت‌های دیگه هم صدق میکنه و در مورد ملیت فارس هم، یعنی اینکه وطن یک پارچه، طالب استقلال یا تجزیه نیستیم، بلکه میخوایم یک وطن باشه اما اختیار دست خودمون باشه، یعنی فدرالی، میتونیم در این کلمه خلاصه کنیم. در این قسمت میتونید توضیح بدید برای ما که چه کارهایی انجام شده برای همبستگی با اپوزیسیون به اصطلاح فارس زبان بگیم و چه موانعی در این راه وجود داره یا اگر وجود داره؟ بفرمایید. سلام خدمت شما مهمان گرامی آقای ملازی و بینندگان عزیز و همچنین همکارانتون. ببینید، فارس ها همانند سایر ملت ها به هر حال تفکرات مختلفی در درونشون هست، نمیشه اونا رو یکسان فرض کرد. همونطوری که ما بلوچی ها هم متفاوتیم، کرد ها و بقیه احزاب سازمان های مختلف وجود دارند، جهت های مختلف و قشر های مختلفی رو نمایندگی میکنن. به همین دلیل نمیشه با همه به اصطلاح یک ائتلاف تشکیل داد یا حتی همکاری کرد، ولو اینکه یک سری وجوه مشترک است و از جمله همه میخوان که رژیم جمهوری اسلامی سرنگون بشه، چون مانع هر گونه پیشرفت و توسعه برای تمامی ملت‌های ساکن جغرافی ایرانه. ما به عنوان ائتلاف طبیعتاً چون ائتلاف نوپاست هنوز هیچ گونه ارتباطی با احزاب و گروه‌های خارج از بلوچی نگرفتیم، یعنی فرصت رو نیافتیم این کار رو بکنیم. در آینده هست، ولی خب ما به عنوان فرد یا به عنوان حزب، چون هر کدوم در سازمان های مختلف
فعال هستیم. خود بنده دبیرکل حزب بلوچستان راج اتفاقی هستم که ما با احزاب فارس، احزاب کرد، احزاب عرب، احزاب ترکمن، لور و غیره ارتباطاتی از سالهای پیش داریم و همچنین در یک سری ائتلافات هم هستیم و این یه ضرورت تاریخیه و اگر چنانچه بخوایم که جمهوری اسلامی سرنگون بشه باید این ائتلافات وسیع‌تر بشه، هماهنگتر بشه و بیشتر از این که دیداری داشته باشیم و سمیناری با هم برقرار بکنیم باید روی داخل کار بشه، ارتباط در داخل، چون ما میدونیم که داخل تعیین کننده هست. کار اون احزاب و گروه ها و فعالینی که در خارج کشور هستند این مکمل فعالیت های داخل هست، ولی در داخل که میتونن سازماندهی بکنن و رژیم رو سرنگون بکنن. خارج کشور میتونه لابیگری بکنه، میتونه صدای مردم داخل باشه. بنابراین ارتباطاتی گرفته شده، ارتباطاتی هست، یک سری همکاری ها با برخی از احزاب و گروه های ملت های مختلف هست، ولی این کافی نیست. همونطوری که جمهوری اسلامی نشون داده که در طول این 6-7 سال تونسته دوام بیاره و یکی از دلایلش همون ضعفیه که در درون اپوزیسیون خصوصا خارج کشور هست. در درون داخل کشور که رژیم اجازه رشد اپوزیسیون رو عدل دور علنی نمیده، افرادی که اونجا به اصطلاح سعی میکنند که نقش اپوزیسیون رو بازی بکنند، جمهوری اسلامی اونا رو هم تحمل نمیکنه و اونها یا به اصطلاح حبس هستند، حبس خانگی یا اینکه در زندان ها به سر میبرند. روی حساب خب طبیعی است که در همچین برهه‌ای از تاریخ، خصوصا الان که رژیم جمهوری اسلامی در لبه پرتگاه هست و با بحران‌های عدیده روبروست، بحران‌های اقتصادی، بحران‌های اجتماعی، عدم مشروعیت، یعنی تمام زمینه‌های سرنگونی جمهوری اسلامی فراهمه. به نظر من تنها چیزی که لازمه همین احزاب و گروه ها ائتلاف‌های وسیع‌تری تشکیل بدن، خودشون رو سازماندهی بکنن، دفاع مشروع رو به پیش ببرند، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی با خواهش و تمنا نشون داده که سرنگون نمیشه. رژیم جمهوری اسلامی برای بقای خود حاضر دست به هر کاری تن بده، حتی مذاکره با دشمنان به اصطلاح با قول خودشون تاریخیشون مثل آمریکا، مثل اسرائیل، ولو اینکه آقای خامنه‌ای گفتند که مذاکره با دولت آمریکا و با ترامپ بیشرمانه هست، ولی دیدیم که برای بقای خودشون همونایی که گفتن بیشرمانه هست الان دارن مذاکره میکنن، مذاکره کردن و یک تفاهم نامه هم امضا شده بین اونها. بنابراین رژیم برای حفظ خودش سعی میکنه که به هر حال بین نیروهای خارج، بین نیروهای اپوزیسیون تفرقه بندازه در طول این سالها و متاسفانه رژیم تا حدودی موفق هم شده. احزاب و گروه های موازی درست میکنه، نفوذی هاشو میفرسته در درون اپوزیسیون، برخی اپوزیسیون که جهت مبارزات رو تغییر بدن. ما میبینیم که دوربر پهلوی همه اکثر اونایی که مشاورین پهلوی به اصطلاح دوربرش هستند تا دیروز با رژیم جمهوری اسلامی یا در گروه اصلاح طلب یا در جبهه پایداری و نمیدونم اصولگرا فعالیت داشتند، ولی الان میبینیم که مشاوران آقای
رضا پهلوی هستند و اینا هم سعی کردن در دوران سایر اپوزیسیون هم رخنه بکنن در طول این سالها و یکی از همین علت هایی که اپوزیسیون نتونسته تا الان کنار بیاد همینه. و یه سری مشکلات دیگه هم هست، مشکلات ایدئولوژیکی، مشکلات استراتژی، یک عدم اعتمادی بین اپوزیسیون، نیروهای ملت‌های غیر فارس و نیروهای فارس هم هست. خیلی از نیروهای فارس یک سیستم غیر متمرکز رو قبول نکردن، نپذیرفتن تا الان و شروط نیروهای غیر فارس، ملت‌های غیر فارس هم اینه که حداقل یک سیستم کاملا غیر متمرکز با جایگزین جمهوری اسلامی بشه. درست. بسیار عالی، به نکات زیادی اشاره کردید، از جمله همین مسئله اخیر که از همه مهمتره، اینکه اپوزیسیون فارس زبان بگیم، چون به هر حال مرکز نشین همون شامل فارس زبان میشه. بعضیا هستن مثل همین آقای پهلوی که اشاره کردید بر متمرکز بودن تأکید دارن و فکر میکنند که متمرکز بودن مانع تجزیه شدن کشور میشه، در حالی که دقیقاً برعکسه. این متمرکز بودنه که ملیت ها را دچار ظلم مضاعف میکنه و ملیت ها مجبور میشن در آینده اگر واقعا این متمرکز بودن تا این حد ادامه پیدا بکنه، مجبور میشن که بگن ما دیگه نمیخوایم با شما باشیم. اما اگر واقعا بخوان یه راهی را قبول کنن که همه هر حقی که برای مرکز هست برای اونها دیگه باشه و همه دارای حقوق مشترک و مساوی باشن، اون وقت کی دوست داره که یک کشور ایران پرقدرت و یک پارچه بشه؟ اما متاسفانه بعضیا از نظر سیاسی کاملا دارن ساز مخالف میزنند، یعنی مخالف مصلحت عموم کشور. جناب آقای ملازهی، در مورد اینکه اشاره شد متاسفانه در داخل هر اپوزیسیونی که تشکیل بشه با برخورد شدید جمهوری اسلامی طرف میشه. دیدیم که با جوانان اهل سنت کردستان چه کار کردن و کم نیستن این افراد و هر سال و هر ماه ما میشنویم که اعدام‌های سیاسی صورت گرفته. خصوصا در هفته‌های اخیر هر هفته ما اعدام‌های سیاسی داشتیم. خب حالا باید اپوزیسیون خارج صدای داخل باشند. آیا واقعا اپوزیسیون خارج صدای داخل هستند؟ و اگر هستند چطوری میتونند کار کنند که دچار به اصطلاح تفکک و تشتت نشن، یعنی اختلاف نشن، بلکه یه همبستگی ایرانی به وجود بیاد و بتونن یک اپوزیسیون آلترناتیو قدرتمند تشکیل بدن؟ بفرمایید. بله، پرسش بسیار خوبیه. تمام این تلاشه هایی که در این 47 سال شده، همه اینها میخوان مخالف با رژیم جمهوری اسلامی هستند و میدونند که رژیم جمهوری اسلامی رژیم مردمی نیست و در تمام مناطق ملیت ها، بلوچستان، کردستان و اهواز و دیگر مناطق، در این 47 سال تبعیض، ظلم و اینها نمیتونند حتی اسمن هم تو قانون جا اسمشون باشه که میتونن رئیس جمهور بشن، نمیتونن وزیر بشن، نمیتونن و رئیس مجلس بشن. پس بنابراین اینها از 47 ساله که با این جمهوری اسلامی در تقابل هستند، مردم ملیت ها و ملت ها در تقابل با جمهوری اسلامی هستند و همینطور ما میبینیم که بعد از اون اصلاحاتی ها کنار زده شدن، بعد از اون قدرتگرایی در داخل رژیم به وجود اومد، اونها رو هم کنار زدند و همه مخالف جمهوری اسلامی، حتی نزدیکترین آنها از رفسنجانی گرفته تا امروز اصلاح طلبان هم در مقابل اصولگرایان قرار گرفتند و خارج از کشور اومدند. منتها اینجا
تقریبا به دو جناح یا سه جناح، اونهایی که سلطنت طلبند و اونهایی که خواستند از رضای پهلوی حمایت کنند، به خصوص در این پروژه دو دوره جنگ آمریکا و اسرائیل، و همچنین ملیت ها با یک توان بسیار بزرگی هم در صحنه بودند و در واقع فرمول و رمز موفقیت گذر از جمهوری اسلامی و پیروزی هم این ملیت ها هستند، برای اینکه بیش از 50% جمعیت ایران رو تشکیل میدند و افزون بر اونها شورای ملی اهل سنت که 30% جمعیت کل کشور رو هم در بر داره، در همین جناح قرار میگیره که از توانایی و قابلیت بسیار بالایی برخوردارند. اما برای اینکه با هم این گفتگوها شکل نگرفته، این ائتلافها شکل نگرفته و یک بدبینی هایی نسبت به خواسته های ملیت ها وجود داشته که اینها اگر فدرال میخواهند یعنی تجزیه. خب این چیزی سبب شده که خب ملیت ها هم تمایل پیدا نکنن با اون گروه از فارسه ها و ملیگرایان که هر گونه فدرال خواهی رو تجزیه طلبی میخونن و همینطور اونهایی که سلطنت طلبن این خواسته های ملیت ها و ملت ها رو به عنوان تجزیه طلبی قلمداد میکنن، تا جایی که بعضی از اونها مبارزه با فدرالیسم را در اصول و برنامه های خودشون قرار دادن. متاسفانه این سبب شده که توانایی قابل ملاحظه‌ای پیدا نکنه و سبب پایداری جمهوری اسلامی باشه و در این دوره جنگ 12 روزه و 40 روزه یک ضرورتی احساس شد بین همه ملیت ها که به هم نزدیک بشند و ائتلاف کنند و سپس ملیت ها با یکدیگر و همچنین با نیروهایی که همسو هستند در قسمت نیروهای ملی ایران و اونهایی که سکولار دموکرات هستند همسو هستند با ملت ها، یک نزدیکی هایی و همینطور با مجاهدین خلق اونها بسیار گفتگو کردن با گروه های جمهوری خواه و فدرال خواه و ملیت ها. این گفتگوها صورت گرفت، منتها نزدیک بود که به یک توافق کلی دست بیاد و برسند که ما شنیدیم دیدیم که توافقهایی بین آمریکا و ایران صورت گرفت. آمریکا به اهداف خودش رسید، این که توانست اون تمام نیروهای نیابتی و خطراتی که در خاور میانه برای خود آمریکا، برای اسرائیل وجود داشت، برای همپیمانان آمریکا وجود داشت، این خطرها رو رفع کرد و جمهوری اسلامی رو توانش رو به شدت سرکوب کرد و بسیاری به قول خودشان 2 رده از رهبری و فرماندهی رو حذف کرد و اکنون شاید یک جمهوری اسلامی ضعیف شده و تسلیم شده در پشت پرده برای او مناسب تر باشه در شرایط فعلی و این سبب میشه و یکی از اون تحلیل ها بود که اگر جمهوری اسلامی در این جنگ در واقع به سلامت بیرون بیاد، خب شکست که ظاهره و این همه خسارت های میلیاردی که به مردم وارد شد و به کشور خب معلومه، ولی معلوم بود که اگر جمهوری اسلامی نجات پیدا بکنه از این که سقوط بکنه، شرایط بسیار سخت‌تر خواهد شد و همانطور هم هست. در داخل کشور اعدام‌ها، زندان‌ها، چه در بلوچستان، کردستان، در کل ایران و اون 40,000 کشته‌ای که در جای ایران در این دیماه گذشته وجود آمد،
همه اینها الان سبب شده که در شرایط جنگی رژیم سخت‌تر بگیره و فعالان مدنی رو هم حتی بر نمیاد که حتی فعالان مدنی هم اعتراضی بکنند و تا جایی که رسیده انشقاق بین قدرت ایجاد شده و میبینیم که بین جناح جبهه پایداری و اصولگرای جلیلی و دیگران یک انشقاق و رقابت قدرت به وجود آمده. خب اینها باز هم میشه یه امیدی پیدا شد. حالا با وجود این که آمریکا عقب نشینی کرده فعلا و اسرائیل، ولی خب جمهوری اسلامی به حد کافی ضعیف شده و این انشقاقی که بین جدال قدرتی که بین خود این اصولگرایان هم وجود آمده، این سبب میشه که با توجه به مشکلات اقتصادی و وضعیت فلاکتبار اقتصادی که در ایران و بخصوص در مناطق بلوچستان و کردستان و اهواز و این مناطق وجود داره، باز اعتراضات مدنی برای نان و برای این مسئله برای اعدام ها شروع بشه، کما اینکه هم بعضی جاها شروع شده. خب اینها هم باعث میشه که جمهوری اسلامی گرچه از آمریکا جان بدن برده، ولی باز هم مردم به سراغ جمهوری اسلامی میان و این بار بر نیروهای اپوزیسیون خارج از کشور که این بار اشتباه نکنند و این بار رو به همگرایی و همنظری و ائتلاف و همراهی با داخل کشور بپردازند. درسته. نکات بسیار عالی بود، خصوصا این نکات آخر. ترامپ خودش میگه، زود تکرار میکنه، البته همونطوری که گفتید آمریکا دنبال منافع خودشه، حق خودش هم هست، هر کشوری دنبال منافع خودشه، اما میگه که تغییر در داخل اتفاق میفته. یعنی اینکه نمیشه دست نشانده آمریکا یا دست نشانده جای دیگه‌ای توی یک جا دوام بیاره، توی ایران مثلا دوام بیاره، حتی اگر موقتی هم باشه، هزینه هنگفتی هم بذارم که نمیذارم، باید تغییر در داخل باشه. به نظر منم این جهش ها دیگه، حالا یک حمله باشه یا هر چیزی باشه، جمهوری اسلامی رو به تلاطم میندازه تا اینکه همون اختلاف دو جناحی به چند جناحی تبدیل بشه و در این میون یه جناح با مردم باشه و خود مردم باشند و بتونن قدرتی بگیرند و در جنگ که نمیتونن این قدرت رو بگیرن، در اعتراضاتی که باید جنگ خارجی وجود نداشته باشه و خود مردم و خود ایرانی ها تصمیم بگیرن، میتونه این اپوزیسیون شکل بگیره. و خب اپوزیسیون خارج کشورم که از نظر صدای مردمند و باید متحد بشن، همونطوری که گفتید باید دیگه این اشتباهات رو تکرار نکنند، یعنی یک اصولی برای خودشون داشته باشند برای حفظ حقوق تمام مردم، این تمام ملت ها. خب اشاره شد که اعدام ها و برخوردهای بسیار بد جمهوری اسلامی با فعالهای مدنی و با هر کسی که یک اعتراضی داشته باشه، یا حتی کسی که اعتصابی بکنه، یه وکیلی که بیاد حتی از مظلوم ها دفاع بکنه، دیدیم که چه بر سر جناب علی کردی فکر کنم آوردم و دیدیم که چه میزان از وکیل های حقخواه توی زندان هستند، یعنی که اصلا مجبور به خروج از کشور شد. جناب سرخوش، در مورد این حکم، حالا حکم بیشرمانه که زیاد دارن جمهوری اسلامی، این حکم بیشرمانه و ظالمانه بر ضد دکتر مهرنگ بلوچ، حکم ابد که دادن، در این مورد برای ما توضیح بدید و همچنین حکم‌های دیگه‌ای که اخیراً اتفاق افتاده در بلوچستان. بفرمایید. با توضیح بدم، مهرنگ بلوچ از بلوچستان شرقی هست و حوزه فعالیتش بیشتر اونجا بوده، در بلوچستانی که تحت اشغال پاکستان هست. در پاکستان، در بلوچستان پاکستان کمون که میدونیم هم جنگ مسلحانه هست و هم یه جنبش مدنی و مهرنگ بلوچ که پدرشو از دست داده بود، چون طبق آمارهایی که بلوچ ها میدن تا 30,000 نفر در طول این 15 سال
نیروهای امنیتی پاکستان رو بودند و مفقود الاثر هستند. یعنی فامیل هاشون نمیدونند که اینها زندند یا مردند و هزاران نفر اجسادشون بعد از شکنجه و کشته شدن در بیابان هم انداخته شده و چندین گور دست جمعی هم در بلوچستان شرقی پاکستان هم پیدا شده. جنبش محرنگ یک جنبش مدنی مسالمت آمیز بود و هست که رهبریتش دست محرنگ و چند تا دختر بلوچه و از اونجایی که محرنگ و یارانش تونستند مردم زیادی رو بسیج بکنند و تظاهرات های چند صد هزار نفری رو هم راه بندازن خوشن در بندر استراتژیک گوادر حدوداً 1.5 سال پیش یک تظاهرات 1 میلیونی رو انداختند و این رژیم پاکستان رو و چین رو که اونجا برحال با پاکستان قرارداد 99 ساله داره سر اون بندر به لرزه در آورد و به همین دلیل که پاکستان و نیروهای نظامیش و امنیتیش محرنگ بلوچ رو و دوستانش رو که در یک تحصن بودن در کویته حدوداً 1 سال پیش دستگیر کردند. این دستگیری غیر قانونی چون تظاهرات کردن و مسائل آمیز در همون قانون اساسی پاکستان هم ممنوع نیست و در دادگاه‌های به اصطلاح نظامی الان به ایشون و برخی از دوستانش همراهانش حکم بیشرمانه زندان ابد بهش دادند. محرنگ بلوچ هم یک دختر جوان بلوچه پزشک شناخته شده است در سطح بین‌المللی. پارسال هم کاندید جایزه صلح نوبل شد در نروژ. امسال دوباره هم کاندید جایزه صلح نوبلش کردند و اومده بود نروژ پارسال با به اصطلاح سازمان‌های حقوق بشری ملاقات کرد و دیداری داشت، دعوت شده بود. پاکستان از همین میترسه که محرنگ بلوچ چون قدرت سخنوری داره، قدرت بسیج مردم رو داره، یک خانم جوانه، یک زوج کشیده هست، خودش پدرشو از دست داده و اکثر دوربریاشون هم یا پدر یا برادر یا کسی شو نیروهای امنیتی پاکستان رو بودند. به همین دلیل پاکستان برحال در یک دادگاه یک حکم سیاسی نه قضایی نه حقوقی بیشون و دوستانش داد که حکم ابده و وکلاش هم قراره که به دادگاه بالاتر ارجاع بدند که این حکم رو لغو بکنند. سازمان حقوق بشری، سازمان های بین‌المللی عکس‌العمل نشون دادند بر علیه این حکم ظالمانه و گفتند که این در خود زندان این دادگاه برگزار شده و این خلاف اون موازین حقوقی بین‌المللی هست و ایشون از حق وکیل درستابی هم برخوردار نبوده. دوستانش خواستن. امیدواریم که به هر حال پاکستان تحت فشار اذهان عمومی در کشورهای مختلف خصوصا در جهان دموکراتیک این حکم رو به تعلیق بندازه، یعنی عوض بکنه و محرنگ و دوستانش آزاد بکنه. ما هم در خارج کشور به هر حال به عنوان بلوچ یه وظیفه داریم و سعی میکنیم که از طریق پتیشن، از طریق امضا جمع کردن، از طریق ارتباط با سازمان ها و دولت ها
و NGO ها سعی بکنیم که لابیگری بکنیم، سعی بکنیم که اذان عمومی رو بر علیه این حکم یعنی آگاه بکنیم که به پاکستان فشار بیارند از طریق دولت‌های خودشون تا این حکم رو لغو بکنه پاکستان. بله، امیدواریم. به هر حال این ظلم خاص به حکومت ایران نیست و این حالا اقلیت اسم ببریم، اقلیت‌های زبانی و مذهبی در کشورهای همسایه هم و کشورهای بسیار از کشورهای جهان مورد ستم واقع میشن. اینم یک نمونه از این ستم‌ها. امیدواریم که این ستم‌ها دیگه دوام نداشته باشه و از بین بره و یک حکومت‌های مردمی که واقعاً از مردم برخواسته باشه حاکم بر این کشورها بشه. جناب ملا زهی، به شورای ملی اهل سنت ایران اشاره کردید. شمسا، میخوام یه توضیح دیگه بدید، هم من هم شما که عضو این شورا هستیم و این شورا شامل همه ملیت ها هست. توضیح از شما بشنویم، بفرمایید. بله، همانطوری که خود شما هم میدونید شورای ملی اهل سنت ایران 4 سال پیش تصویرتون رو باز کنید بنابر آقای ملا زهی، تصویرتون رو باز کنید لطفاً. بله، همانطوری هم که خود شما بله من فکر میکنم که الان بازه. الان بله. تصویر الان باز شد. بله، سوال بسیار خوبی کردید جناب آقای برایی. در مورد شورای ملی اهل سنت ایران هم بگیم که شورای ملی اهل سنت ایران که 4 سال پیش تشکیل شد و از تمام ملیت‌های کرد، ترک، بلوچ و ترکمن، عرب و همه اینها در اون عضویت دارند و ببخشید اسم ترک رو آوردم که هنوز موفق نشدیم که اعضای از برادران اهل سنت ترک هم در اون باشه. بالاخره داره فعالیت میکنه برای احقاق حقوق اهل سنت ایران که همه اونها شامل ملت‌های کرد، ترک، بلوچ، عرب، ترکمن و بقیه اهل سنت جنوب و جنوب ایران، جنوب خراسان و مرکز ایران و تمام ایران هستند و فعالیت شروع کرده و همیشه با دیگر این گروه ها و سازمان ها و جبهه های ائتلاف های بزرگ در حال مذاکره هست و یک وزنه بسیار سنگین در معادلات سیاسی ایران محسوب میشه برای اینکه هم از جنبه حقوق یک اقلیت مذهبی به نام اهل سنت داره دفاع میکنه و هم برای همه اینها از اقلیت‌های ملیتی هستند. در اونها بیشتر همین اقلیت‌هایی که اسم بردم وجود دارند و بنابراین در معادلات خیلی تاثیرگذاره. همانطوری که ما می‌بینیم در همین شرایط زمان اصلاحات هم اینها برای امیدواری اینکه بتونن احقاق حقوقی برای خودشون بکنن در دوران خاتمی و غیره، تا موقعی که اینها رأی اهل سنت به رأی صندوق اینها نریزه، هیچ کدام از این رئیس جمهورها برنده نمی شدند. چه از هاشمی بگیرید، از خاتمی بگیرید و از روحانی بگیرید یا پزشکیان و حتی رئیسی هم مجبور شد از اون معادلات اصولگرایی خودش هم بیرون بیاد، تغییر بکنه، دروغ بگه و سبب شد که بعضی از اهل سنت به اون رأی بدن با همون حداقل رأیی که در کل کشور داشت، ولی خب از اهل سنت امید داشت که به اون رأی بدن و با همین امید به اصطلاح رئیس جمهور شد. بنابراین وقتی که میخوان احقاق حقوق داشته باشند برای
این ملت‌هایی که نام برده شد و در ائتلاف با دیگر ملیت‌ها و ملت‌ها باشند و در اون ائتلاف‌ها با هم همکاری بکنند و با جمهوری خواهانی که قبول دارند مسئله فدرالیسم را و یک حکومت سکولار را و جدای دین از سیاست را، بالاخره اینها نیروهای سیاسی هستند که فقط برای مذهب فعالیت نمی کنند، برای احقاق حقوقشون فعالیت می کنند، برای احقاق حقوق ملت‌های خودشون فعالیت می کنند و حائز اهمیت و الان مورد توجه بسیاری از این ائتلاف‌ها و جبهه‌های فراگیر قرار گرفته و در حال مذاکره با اونهاست و امیدواریم که این ائتلاف نزدیکتر بشه و همانطوری که در سوالات قبلی هم گفتیم تمام اینها بتوانند در کنار هم باشند. من یه نکته رو هم در مورد ماهرنگ بلوچ هم اضافه بکنم که واقعاً اونها هم 100 ساله و بخصوص نیم قرنه با حکومت نظامی و ظالم و به ظاهر فدرال پاکستان دارند مبارزه می کنند و از زمان مشرف حدود 30,000 نفر از بلوچه های مبارز که بیشتر از جوانانی بودند به عنوان BSO دانش همون سازمان های مدنی فعال که در دانشگاه ها تشکیل شد، بسیاری از اونها رو گرفتن و تا امروز خبری از اونها نیست. همانطوری که در سوریه الان ما گروه های دست جمعی رو داریم پیدا میکنیم، احتمال داره این گروه های دست جمعی رو ما بتونیم در پاکستان هم پیدا بکنیم و اینها بسیاری از این جوانان رو ناپدید سازی قهری کردند و بسیاری از سازمان های مدنی فعال شدند و چون امیدی ندیدند بسیاری از اونها به حرکت های نظامی گرایش پیدا کردند و در آخرین بخش ما دیدیم که ماهرنگ بلوچ به عنوان یک رهبر به همراه گروه یک جهتی بلوچ یک جهتی کمیتی یک تشکیل یک سازمانی داد و به عنوان و بخصوص اینکه یک رهبر زن بود توانست توجه مردم بلوچ پاکستان رو، بلوچستان شرقی رو جذب کنه و در بسیاری از همایش‌های ایشون، سخنرانی‌های ایشون نزدیک به 1,000,000 نفر جمع می شدند و گاندیگونه و ماندلاگونه ظاهر شد و همینطور راهپیمایی از بلوچستان تا اسلام آباد کرد برای اینکه وضعیت اون ناپدید شدگان رو پیدا بکنه. سرانجام رژیم پاکستان نتوانست تحمل بکنه این حرکت رو، ایشون رو و چند تن از یارانش رو. الان بیش از 1 ساله که در زندانند و الان دیدیم که در یک جلسه غیابی دادگاه حکم ابد به ایشون و چند تن از همراهان و آقای شاهجی و چند تا از افرادش دادن. و در این ارتباط همان گونه که در بلوچستان شرقی این مسئله خیلی صدا ایجاد کرده، در بلوچستان غربی هم همینطور و شورای همبستگی بلوچستان و جمعی از احزاب و نیروهای بلوچستان غربی هم در محکومیت حکم ظالمانه حبس ابد علیه دکتر ماهرنگ بلوچ و دیگر رهبران جنبش مدنی بلوچستان شرقی یک بیانیه‌ای صادر کرده که این صدور حکم سنگین حبس ابد علیه دکتر ماهرنگ بلوچ و دیگر فعالان جنبش مدنی بلوچستان شرقی را که از سوی دادگاه‌های ویژه پاکستان صادر شده با شدیدترین عبارات محکوم می‌کند و آن را اقدام سیاسی غیرعادلانه و در تضاد آشکار با اصول دادرسی عادلانه حقوق بشر و آزادی‌های بنیادین می‌داند. دکتر ماهرنگ بلوچ به عنوان یک زن بلوچ پزشک فعال مدنی و نامزد در واقع صلح نوبل با شجاعت، درایت و پایبندی به مبارزه مسالمت آمیز توانست یکی از گسترده ترین جنبش های دادخواهی تاریخ معاصر بلوچستان شرقی رو رهبری بکنه. جنبش بلوچ یک جهتی کمیته با هدف دادخواهی خانواده های قربانیان، اعتراض به ناپدیدسازی های قهری، قتل های فراغذایی و دفاع از کرامت انسانی مردم بلوچستان شکل گرفت
و به یکی از مهمترین حرکت‌های مدنی در 8 سال گذشته تبدیل شده که بقیه بیانیه رو نمیخونم. همچنین نزدیک به 200 نفر یعنی 180 نفر از نیروهای کنشگران بلوچ که در بلوچستان غربی هستند، اینها بیانیه‌ای رو در واتساپ منتشر کردند و اینجا به ما هم رسید و فرستاده شد برای سازمان عفو بین الملل، سازمان حقوق بشر و یک در واقع اعتراض جهانی علیه این حکم سنگینی که به ماهرنگ بلوچ داده شد صورت گرفته، جدا از اون که در اعتراض کشتارهایی که صورت میگیره در بلوچستان و اعدامهایی که صورت میگیره، اونها همچنان محکوم میشن و پیگیر این قضایا هستند. شورای همبستگی بلوچستان و دیگر سازمانهای حقوق بشری. بسیار عالی. به هر حال هر انسان آزاده‌ای باید قدر این رنج‌ها را بدونه و بدونه که یعنی درک بکنه که بدون این رنج‌ها ظالم‌ها و ستمگران میتونن کارشون رو بسیار راحت انجام بدن و ادامه بدن. همین رنج‌هاست که سبب میشه که ستمگرا یکم از ستم خودشون پایین بیان و حتی آخرش منجر میشه، این سنت الهیه، آخرش منجر میشه به این که ظالم تموم بشه و از بین بره. هیچ ظالمی در طول تاریخ تا قیام قیامت نمونده و از بین رفته. این ظالمان هم همینطور از بین میرن. متاسفانه در این کشورها تلاش حکومت برای محو ماهیت یک اقلیت زبانی یا مذهبی، تلاششون اینه که آمار رو اشتباه بدن، دقیق نگن که چقدر بلوچ، چقدر کرد، چقدر مثلا عرب، ترک یا چقدر سنی وجود داره، برای اینکه فکر میکنن اینجوری کشور رو یک دست نگه میدارند، در حالی که اینجوری کشور رو به تبعیض و تناقض آشکار میکشن. متاسفانه این رسمیه که ستمگران در پیش گرفتند و فکر میکنند که میتونن اینجوری ادامه بدن، اما آخرش به انتها یعنی منتهی شدن و کامل تمام شدن میخوره. جناب آقای سرخوش، به عنوان آخرین سوال در 3 دقیقه، این تغییر بافت جمعیتی که اشاره شد در سخنان، این تغییر بافت جمعیتی در مورد بلوچستان، حالا در مورد زاهدان که از اول انقلاب تا حالا چه تغییر بافتی انجام شده در چابهار و در جاهای دیگه، یه اشاره‌ای بفرمایید ممنون میشم. بفرمایید. این پروژه به اصطلاح حساب شده هست از طرف رژیم جمهوری اسلامی. البته برخی طرح‌ها زمان پهلوی داده شده و پادگان‌هایی که در اطراف چابهار کنارک ساختن، پادگان شکاری، پادگان نیروی دریایی، اینا رو، ولی الان جمهوری اسلامی همون طرح‌ها رو به شکلی داره ادامه میده، خصوصا در امتداد سواحل مکران. البته ما خارج بلوچستان رو، این استان سیستان بلوچستان نمیدونیم، بلکه بلوچستان تاریخی قبل از اینکه رضا شاه اونو تسخیر بکنه به قول خودش یک بلوچستان بود، ولی الان در 4 استان تقسیم شده. هرمزگان بیشترین بخشش بلوچند، بلوچ نشین هستند، همین میناب، جاز، سیریک، گیابان، اینا همه بلوچند. در کرمان هم بلوچند، جنوب خراسان جنوبی هم بلوچ داریم. از اونجایی که سواحل مکران و دریای مکران رو که وصل با اقیانوس هند و بنادر استراتژیکش، رژیم جمهوری اسلامی پی برده به اهمیت اینها، سعی میکنن که به اصطلاح این زمین ها رو اول تصاحب بکنن که تا حدود این کار رو کردن، زمین های مردم رو تصاحب کردن توسط ارگان های مختلف، هزار هکتار زمین و ارگان های مختلف
به اصطلاح به نام خودشون ثبت کردند، چون از یک ضعف استفاده میکنن و اون اینه که بلوچ ها زمین ها رو ثبت نکردند. از زمین های آبا اجدادیشون بوده، از نسل به نسل بهشون ارث رسیده و ثبت نکردن و از اونجایی که ثبت نکردن رژیم بهانه میاره و میگه که خب این زمین ها مال دولتیه. شرکتی هست به نام شرکت ماهان. این شرکت هم در کنارک و اطراف کنارک خیلی از زمین ها رو ثبت کرده، ضبط کرده و همچنین در اون ور به اصطلاح هرمزگان خیلی از زمین ها رو از مردم گرفته، درگیری وجود اومده بین مردم و این نیروهای انتظامی. هدف رژیم اینه که بافت جمعیتی رو عوض بکنه. رژیم و ابتدا نیروهای سرکوبگر خودش رو میاره، خانواده های اونها رو آورده و بعد خب اونها فک فامیلاشون میارن و حتی طرحهایی هست که در امتداد همین دریای دریای مکران بلوچستان و متاسفانه وقت تموم شده. ولی متاسفانه وقت تموم شد و اشارات، یعنی اگه شما بفرمایید، میدونم که یک برنامه میخواد که چقدر این کارا رو انجام داده باشن. یک کلام شما رو در یک چیز میخوام خلاصه کنم. در یه جایی خوندم که رضا شاه در طول حکومت خودش 40,000 سند به نام خودش زده. اگر حساب بکنیم هر روزی 7 سند به نام خودش زده، یعنی زمین هایی که تصاحب کرده. متاسفانه همین کار رو کردن و به خاطر این کار رو کرده که در دست خودشون باشه و بیشترین ظلم هم که همونطوری که گفتیم به اقلیت ها شده. بسیار سپاسگزارم از توضیحات دو مهمان عزیز، جناب عبدالرؤوف ملاذحی و مهیم سرخوش، و امیدوارم که این شورای همبستگی بلوچستان و شورای ملی اهل سنت ایران سبب تقویت اقلیت‌های زبانی و مذهبی بشه و دیگه از این تبعیض و این ظلم نجات پیدا بکنیم. و بسیار از شما بینندگان عزیز سپاسگزارم که تا آخر برنامه با ما بودید. تا برنامه بعد همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون.